در غرب مغزیک در کوہستان های بزرگ سیرا مادر شہری بہ نام تپیک وجود دار این جائی است کا شمع یک تجربہ ہو واقعی بھی دست میں آورید و خاطرات فراموشن شدنی میں سازید درست مثل یک قہوہ غلیظ حالا کیسی حملین حرف شمع در بازار پر جنب و جوش پارچہ ہائے رنگارنگ و صدا ہائے شاد درہم میامزن و فضائی خاص ایجاد میکنند این مثل بازار نامدائمون سیول است جائی کے متونید یک فرہنگ پر انرجی و زیبا را تجربہ کنید در ہین قدم زدن در میدان آفتابی تاکھائی زیبا و صدائی نوازندگان خیابانی در ہم میامزن و فضائی دلنشی نجات میکنند درست مثل یک عصر آرام در ہوانگن دانگیل گیونجو اگر مخوا ہید در فرہنگ غرق شوید تاریخ رادر کنید یا فقط از دغدغہ ہائے روزمرہ رہا شوید تپیک سفری فراموشن شدنی رابع شما وادو میدہد درست مثل غروب آفتاب زیبائی ججو تاریخ تپیک مثل یک کالی زیباست سنتہائے قدیمی و فرہنگ اسپانیائی با ہم ترکیب شدن و یک طرح خیلی خاص روبے وجود آوردن مردم بومی بائل کورا و بیچول مثل بافندہائے ماہر ردپائی پاکن شدنی از فرہنگ شون رو توی این شہر گزاشتہ انگار کے مہراہائے کہربائی تاریخ ماباشا ساختمانہائے قدیمی تپیک با ظاہر کشنگ و حیاتہائے مخفیشون مثل کتابہائے قدیمی ہستن کے داستانہائے گزشتو رو زمزمہ میکنن انگار کے تاجرائے قدیمی رازہاشون رو پنہان نگہ داشتو بودن وقتی طوی خیابون ہائے سنگفرش قدم میزنی کلیسا ہائے بزرگ و میدان ہائے دل نشین رو میبینی ہر جا مثل ماشین زمان تو رو بہ گزشتو میبرا درست مثل وقتی کے مادرب زرگت براد قصہ ہائے قدیمی تعریف میکنی توی مغزیگ شہری شلوگ اما در این حال آرامش بخش است این شہر در قلب ایالت نایاریت قرار داد جائی کے طبیعت زیبا آن را احاطہ کردہ است پیک فقط یک شہر نیست بلکہ وہ مکانی آرام برائے ساکنانش است وقتی با دوستان تان در یک کافو دنج صحبت میکنید یا صدائی خندہ رادر ہین لذت بردن از غذاہائے مغزیکی میشنوید این حس گرم بھی شمع منتقل میشود آئی ماجرا جویان بروید و گنجین ہائے پنہان این شہر دلربا را کشف کنید ہر شہری یک قلب دار یہ جائی کہ مردم جمع میشن و شہر زندہ و میشن اینجا جائیے کہ میتونید تبش واقعی شہر رو حس کنید توید پیک این مکان پلازا دی آرماس حس این میدون با ساختمون ہائے قدیمی و درختها احاطہ شدہ و یہ جائی پرجن و جوشوں کے زندگی روزمرہ مردم رو بہی وضوح نشون میدہ دستفروش ہائے خیابونی ہمہو چی میفروشن از آبمی و ہائے تازہ بگیر تا زرت کبابی گرم با فلفل و لیمو اینجا میتونید تپیک واقعی رو ببینید انگار زمان اینجا آرو متر میں گزر چون مہمترین چیز توی زندگی ہمین شادی ہائے کوچی کا درشمال میدان آرماس کلیسائے جامع کانسپسیون قرار دار دو برج بلند کلیسائے جامع بھی سمت آسمان میروند و از دور ہم دیدہو مشون آنها مثل نمادی از ایمان ہستند کا روح قوی تپیک را نشان میدہند شاید بادیہا با دیدن این برجہا بہ یاد کلیسائے جامع کلن بیفتند البتو این کلیسا خیلی کچھ طرح است وقتی وارد مشوید تاکھائے بلند ششوہائے رنگی زیبا محراب طلائبہ نور شماہا مدرکشند کے منظر ہائے بسیار زیبا ایجاد میکند این کلیسا مثل یک موضع ہنر مقدس است کے ایمان روح قوی تپیک را در طول کرنہا حفظ کرد است وقتی بھی اینجا میایید شہری قدیمی پر اس تاریخ داستان و سنت را کشف میکنید کنار پلازات آرماس خیابان آونیدہ مغزیکو قرارداروں کے قلب طبیق ہست اینجا قلب طبیق و مرکز پر جنب و جوش اون این خیابان پر اس زندگی و اینجا قدیم و جدید باہم ترکیب شد ساختمان ہائے قدیمی دوران استعمار
حالہ تبدیل بھی بوتیک ہائے مد روز و کافہ ہائے دنج شد ہر ساختمون داستان خودش رو دارو وز گشت و تپیک برامون میگا عین خون ہائے بزرگ استعماری زمانی مال تاجرائے ثروت مند بودن حالہ تبدیل بھی باشگاہ ہائے دنج شدن کا مردم میتونن اونجا استراحت کنن و خوش بگذرونن تو یکی از کافہ ہا بشنید و استراحت کنید حتمن قہوہ محلی رو امتحان کنید این قہوہ یکی از بہترین قہوہ ہائے مکزیکا اگر میں واحد قلب واقعی تپیک رو حس کنید فقط کافی چند بلوک حز خیابون اونیدا مکزیکو دور بشیر اونجا بزرگ ترین و شلوک ترین بازار شہر رو پیدا مکنید بازار خوان اسکوتیا این مکان پر از غرف ہائے بشمار و مغازہ ہائے کوچک واقعان جشنی رائے حواس شماست رنگہا بوہا و صدا ہائے انجا واقعان شگفت انگیزن اس صحبت کردن با فروشندہ ہائے مہربون خجالت نکشید لبخندشون بہ گرمی آفتاب مکزیکا بازار خوان اسکوتیا فقط یہ بازار نیست انجا جائے کہ واقعان میتو نید فرہنگ رو تجربہ کنید حتی بعد از برگشتن از تپیک عین مکان برائے مدت طولانی بھی عنوان یک سمفونی واقعی برائے حواس شمادر خاطرتون میمونہ تپیک شہری کہی عاشق جشن گرفتن و برگزاری جشن وارو عاشق اینجا سنتھائے قدیمی بھی شادی خالص تبدیل میشن مهم ترین و مورد انتظار ترین رویداد فریا نایاریت ہست کے ہر سال بہی مدت دو ہفتہ درما مارس برگزار میشن رقصند ہوا با لباس ہائے سنتشون با حرکات موزون ورقص ہائے ریتمکشون ہما رو مجذوب خودشون میکنن موسیقی ماریاچی فضا رو پر میکنو و صدائی شاد ترمپتہا و ویولنہا طوی خیابونہا بہی گوش میرسو فریا نایاریت فقط یہ جشن وارو نیست این جشن تپیکا این یہ ترکیب فرہنگی از سنتہا شادی و غرور کے نسل بہی نسل منتقل شدہ اگر میخواید بہترین خاطرات روتوی تپیک داشته و باشید فرصت چشیدن غذا های خوشمزه رو از دست ندید اول از همه حتما پس کادو ساراندادو رو امتحان کنید این نماد تپیک یماهی کبابی خاصو ترکیبی از تامهای دودی شیرین کمی تند و ترش اگر میخواید تامهای سنتی این منطقه رو خوب کنید پس باید بیریا امتحان کنید این یہ سوپ سنتی ہے کہ از گوشت گزفن یا گاو درست میشا و توی دهن آب میشه و غذای خیابانی الوته رو فراموش نکنید این زرد کبابی با سس مایونز پنیر پودر چیلی و آب لیموی اینی میانوادو خیلی خوش مزز هست که هر ذائقه رو راضی میکنو اگه حوس شیرینی کردید تخوینو رو امتحان کنید یہ نوشیدنی شیرین و ترش که از زرد تخمیر شدہ درست میشہ پیک جائیے کہ فرہنگ ہائے قدیمی ہنوز زندہن این رومی تنیم تو ہنر قبیلہ ہائے ہوئی چول و کرا خیلی خوب ببینیم قبیلو ہوئی چول با استفادو از مہرہ ہائے شیش ہائے کوچک کر ہائے ہنری خیلی قشنگی میں سازن اونا مہرہ رو با دکت کنار ہم میزارن تا طرح ہائے خیلی پیچید ہائے درست کرن اس طرف دیکھا ہنرمدائی قبیلو کورا بخاطر نکاشی آئے رنگارنگ با نق معروفن کو بشون نہری کا میگن تو تپیک گل رہا و مغازہ ہائے زیادی حص کا میتونین کار ہائے ہنری ہوئی چول و کورا رو آزشون بخرین این یہ فرصت عالین کو یہ تکو از فرہنگ غنی اونا رو بے عنوان سوغاتی با خطون ببرین خریدن کار ہائے اونا فقط بے مانی داشتن یہ چیز قشنگ نیست بلکہ بھی مانی حمایت از این ہنرمندہ ہم ہست با این کار شمع کمک میں کنین کے این فرہنگ برائے ہمیشہ زندہ بمونے ترتپیک موسیقی و رقص بخش خیلی مہمی از زندگی روزمرہ ہستن اینا قلب و روح شہرن از ملودی ہائے شاد گروہ ماریاچی ترقص ہائے سنتی کے نسل بھی نسل منتقل شدن خیابونائے تپیک ہمیشہ پر از موسیقی و ریتم ہائے شاد موسیقی ماریاچی کباشی پور
ویولن گیتار و آہنگائے بے یاد موندنش شناخت و مشا یہ بخش جدان شد نیز فرہنگ مغزی رقص ہائے سنتی کہ اغلب تو جشن وارہا و رویداد ہائے فرہنگی میں بنید تاریخ غنی تپیک رو نشون میدن انہیں یہ راہ طبیعی برائے ابراز شادی و سنت کیا گواہی بر رویہ تغیر ناپذیر تپیک اینجا موسیقی و رقص فقط سرگرمی نیستن اونائے یہ بخش خیلی مهم از هویت فرهنگی شهرن تاریخ تپیک مثل یک پارچه ابریشمی زیباست فرنخ آن عمیقا در قلب این شهر بافتو شد مردم بومی مثل کورا و ویچول ارتباط خیلی عمیقی با این سرزمین دارن سنتها و باورهای زیبایی که نسل به نسل منتقل شده هنوز هم زنده است مکانهای باستانی مثل خرابه‌های اگستلان دلریو به ما نشون میدو که زندگی قبل از اسپانیایی ها چطور بودی این اهرام شگفتانگیز و مکانهای آیینی خاص واقعا دیدنی هستند ردپای این تاریخ طولانی همو جا پراکنده است و منتظرو که شما کشفش کنید اگر میخواهید شهر پیک را عمیق‌تر بشناسید موضوع ملی مردم شناسی و تاریخ بهترین جا برای شروع است این موضوع در یک ساختمان زیبا و باسازشده از قرن هجدهم قرار دارد وقتی وارد میشوید مجموعه هیجان انگیز از تاریخ تپیک را کشف خواهید کرد از جمله سفالهای باستانی مجسمه‌های سنگی مهم و ابزار و سلاح‌های باستانی که داستان زندگی روزمره آنها را بازگو میکنند موضوع ملی مردم شناسی و تاریخ فقط یک انبار آثار باستانی نیست این جایی است که قلب و روح تپیک زنده میشود حامیان حکومت تاریخ تپیک فقط در مورد تمدن‌های باستانی و حکومت اسپانیا نیست این شهر نقش خیلی مهمی در مبارزه برای تغییر و آزادی داشته در اوایل دو ارتایس سو روسیروگ سوریری زوجی وقتی تغییرات زیادی در سراسر مغزی اتفاق میافتاد تپیک به یک مکان میں مهم برای مبارزان صالح حکومت اسپانیا تبدیل شد در سال 1810 این شهر به مرکز کسانی تبدیل شد که خواهان تغییر بودند شریک‌های محلی با ارتش اسپانیا با اسلاو می‌جنگیدند در این زمان یک شخصیت مهم خوزو ماریا مرکادو بود او کشیشی بود که مردم تپیک را در مورد برای آزادی رهبری می‌کرد سخنان الهام بخش او میل شدیدش به آزادی افراد زیادی را به این جنبش کشاند مرکادو توسط ارتش اسپانیا دستگیر و کشته شد اما ایده های او برای همیشه ماندگار شد و تغییراتی را به وجود آورد امروز در شهر تپیک یک بنای یادبود بزرگ به افتخار فداکاری مرکادو وجود دارد این بنای یادبود به ما شجاعت و عزمی را یادآوری میکند که مغزی یک برای آزادی به آن نیاز داشت وقتی جلوی این بنای یادبود می آیستید برای لحظه های فداکاری مبارزان آزادی را به یاد بیاورید این مبارزه سرنوشت تپیک و کل مغزیک را تغییر داد پیک یک نمونه زنده از این است که تاریخ چقدر تواند قدرتمند باشد خیابان های سنگفرش قدیمی آن ساختمان های استعماری و ویرانه های باستانی فقط بقایای گشته نیستند آنها شاهدان خاموش تپیک مردم و رویدادهای هستند که آن را به شهری که امروز هست تبدیل کرده اند وقتی در مرکز تاریخی تپیک قدم می زنید وقت بگذارید و به جزئیات زیبای ساختمان های قدیمی نگاه کنید داستان های را که در دیوارهای سنگی حک شده بخوانید و در میدان های توقف کنید که نسل ها در آنجا ملاقات کرده اند جشن گرفته اند و زندگی کرده اند و به خنده ها موسیقی و گفتگوهای گوش دهید که قرن هاست این فضاها را از خانه ها و مکان های تجمع پر کرده است تپیک تلاش زیادی برای حفظ گذشته خود می کند ما این را در بازسازی دقیق ساختمان های قدیمی ایجاد موضوع ها و مراکز فرهنگی و قدردانی از سنت های قدیمی می بینیم اما تپیک شهری نیست که فقط در گذشته زندگی کند این شهری است که با قلبی باز به آینده می نگرد تاریخ غنی خود را با روحی ای جدید و جهانی ترکیب می کند رستوران های جدید بوتیک
ہائے تراہان محلی وہ گالری ہائے ہنری ماسر تنہا بخشی از عین است کا چگون ہو تپیک بہ تکامل خود ادامہ ہو می دہد رستوران ہائے جدید بوتیک ہائے تراہان محلی وہ گالری ہائے ہنری ماسر تنہا بخشی از عین است کا چگون ہو تپیک بہ تکامل خود ادامہ ہو می دہد. پیاید بے کافو دونا ماریا سربزنیم قدر یک خیابان آرام در تپیک نزدیک بازار خوان اسکوتیا پنهان شده است. این کافه آنقدر خوب پنهان شده که ممکن است بی طور تصادفی از کنار آن رد شوید. انگار دنبال یک عکس پنهان هستید. از بیرون کاملا ساده به نظر می رسد با یک درابی و یک تابلوی دستنویس کافو ایکوینتوس کافه ایکوینتوس اما وقتی در را باز می کنید و وارد می شوید با عطر قهوه تازه دم شده و لبخند گرم دونا ماریا روبرو می شوید. دونا ماریا بیش از 50 سال است که این کافو را اداره میکن. تقریبا نیم قرن است. کافو او قلب این محله است و روح واقعی تپیک را نشان میدهد. انگار یک پاتوق است. روی دیوارها عکس های قدیمی زیادی آویزان است. هر کدام مثل پنجره ای بهی تاریخ تپیک است. احتمالاً عکس دونا ماریا را هم پیدا میکنید که در جوانی با غرور پشت پیشخوان ایستادو است. همچنین عکس های زیادی از جشنواره های محلی عروسی ها و لحظات زندگی روزمره وجود دارد. انگار دارید یک آلبوم ورق می زنید در حالی که قهوه سنتی را در یک فنجان سفالی می نوشید. دونا ماریا دستان هایش را برایتان تعریف می کند. او برایتان تعریف می کند که تپیک در طول سالیان چقدر تغییر کرده است. با دقت گوش کنید در دستان های او حکمت زندگی و اهمیت روابط گرم را کشف خواهید کرد. انگار دارید به قصو های قدیمی مادر بزرگ گوش می دهید. کمی دورتر از شهر تپیک جایی به نام سرود لا کروز هست. این واقعا جایی فوق العاده های است که میتوانید کل شهر در وسیع و حتی های دور سیرا مادر را از آنجا ببینید. اما سرود لا کروز فقط به خاطر مناظر زیبایش معروف نیست. اینجا کلی داستان قدیمی پنهان شده. میگویند یک بار یک بیماری اشتناک در این منطقه پخش شد. مردم خیلی نگران بودند و نمیدانستند چه کار کنند. یک شب مردم یک صلیب بزرگ را به بالای سرود لا کروز بردند و این صلیب را بالا بردند و بعد با تمام وجود دعا کردند که بیماری از بین برود. و صبح روز بعد با طلوع خورشید بیماری انگار که هرگز وجود نداشت و نابدید شد. از آن زمان این صلیب نماد امید و ایمان شده است. آرامش و سکوت بالای سرو لا کروز واقعا فراموش نشدنی است. به نظر من بزرگترین لذت سفر ملاقات با آدمهای فرهنگهای مختلف و شنیدن داستانها شدن. این باید کم کمک دنیا رو عمیق‌تر بشناسی. در تپیک این جور برخوردها خیلی رایجه. همه چیز با یا لبخند و یا سلام ساده شروع میشه. یا اگه دلت میخواد حرف بزنی همین کافی. اینو وقتی داشتم تو بازار خوان اسکوتیا قدم میزدم فهمیدم. آنجا پارچه های رنگارنگ بافتو شده و توسط هنرمندان محلی توجه منو جلب کرد. آنجا با خانمی به اسم ایزابلا آشنا شدم. با لبخند روشن و چشمای براقش با خوشحالی تکنیک های مختلف بافت رو برام توضیح میداد. مانی طرحها و داستان های پشت هر کار در هین صحبت متوجه شدیم که هر دو به هنر موسیقی و زیبایی شهر تپیک علاقه داری. ایزابلا منو بھی کافهای نزدیک دعوت کرد جایی که یه کافو دیویایی گرم و شیرین نوشیدیم و برای مدت طولانی حرف زدیم. داستانهای خانوادگی رویاها و دیدگاهامون رو دربار زندگی با هم به اشتراک گذاشتیم. این یه مکالمه‌های بود که فراتر از موانع زبانی تفاوت‌های فرهنگی و رابطه معمول بین یه توریست و یه محلی بود. این یه ارتباط واقعی بود. در نهایت این لحظه‌های بود که به من یادآوری کرد که همه ما از نظر انسانی به هم متصل هستیم. وقتی تپیک رو ترک میکردم قلبم پر از خاطرات این جای زیبا بود. انرژی این شهر
و زمزم و دیوار ہائے قدیمی عاش رو ہرگز فراموش نمیکنم غذا ہائے خوشمزہاش ہم ہمیشہ تو ذہنم میمون وہ البتہ دل ہائے گرم آدم ہائی کے ملاقات کردم طبی کم کم جذابیت ہائے خودش رو نشون مید اور راحت میشہ و عاشق شد این شہری کے برائے مدت طولانی تو قلب آدم میمون گذشتہ رو ارج مینہ اس تاریخ مراقبت میکنہ ہم ابا آغوش باز بے استقبال آئندہ میرے داستان طبیق ادامہ دار اینجا سنتھا زندان و مقاومت مردم محلی با ہم ترکیب شد آگے یہ روزی بہی این شہر دربا سفر کردید خطن رو بہ ریتمش بسپارید و از ملاقات ہائے غیر منتظرم لذت ببرید و لہذاتی رو کی طبیق رو خاص میکنن قدر بدونید طبیق فقط یہ مقصد گردش کری نیست خودش یہ سفرو یہ کشف و گاہی اوقات مہم ترین چیز نہ تو یہ جائز شلوگ بلکہ تو یہ گوشہ دنج پیدا میشہ جذابیت تپیک رو خطون تجربہ کنید مطمئنم بعد از رفتن از اینجا ہم برائے مدت طولانی تو خاطرتون میمونو طبیق واقعا منو مجذوب خودت کر دی تو فقط یک ایستگاہ در سفر من نبودی تو مثل یک نفس تازہ بودی تو جائی ہستی کہ تاریخ فرہنگ و قلب قوی مردم در ہم آمیختو تو با آفتاب گرم مکزک ازمن استقبال کر دی با بوئی قہوہ در ہوا ازمن پذیرائی کر دی با خندہ ہائی کہ از میدان ہائے درگانک شنید ہمیشد منو بہ آگوش کشیدی در خیابان ہائے سنگ فرش شدہات قدم زدم پر قدم مثل سفر در زمان بود بہ ساختمان ہائے کہنہا و استعماریات خیرو شدم انگار دیوار ہائے قدیمی راز ہائے گذشتہ رو زمزمہ میں کردن انرجی پر جمپ و جوش بازار شلوک درو اس کردم جائی کا رنگ ہا وہ اتر حدر ہم آمیختو بودن وہ صدای شاد بازاریان رو از سرو دلا کروز بالا رفتم شہر مثل ایک پازل رنگی بھی نظر مرسید وہ آرامش امیکی منو فرا گرفت در تمام این مدت قلب واقعی تپیک رو پیدا کردم گرمی وہ مہربانیاش روح تسلیم ناپذیر مردمش اس خالو ماریا کے بھی من قہوہ و داستان داد تا ایزابل کا با تمام وجود اس بازار محافظت میں کرد اور کسی کے ملاقات کردم سفر عادی من روبا یک تجربہ فراموشن شدنی تبدیل کرد طبیق تو فقط یک ایستگاہ تو سفر من نبودی تو منو تغییر دادی وہ ہمیشہ جائے خاصی تو قلبم خواہی داشت تو حس وائے رو تو من بیدار کر دی بے لطف تو دوبارہ ہو دلم مجراجوی خواست وہ بہم یاد دادی کہ اس زیبائی ہائے کچھ زندگی روزمرہ قدردانی کنم تو بہم یاداوری کر دی کہ وائستم از لذہائے کچھ لذت ببرم بے زمزم بعد گوش بدم وہ تو مسیر ہائے ناشناختو برم تجاہائے جادوی روپ پیدا کنم وقتی سوار ہوا پیما مشدم قلبم پر از احساسات مختلف بود ان ہمون حس معمولیہ کہ باید با نجائی کہ استا دل دوستش داشتی خدا حافظی کنی ہمادر عین حال خیلی ممنون بودم برائے خاطرات و درسہائی کہ گرفتم یہ قسمتی از روحم ہمیشہ تو طبیق میمونم بس اگہ دنبال یہ ماجراجوی جدید ہستین و اگہ میخوائن سفری داشتو باشین کا روحتون رو پر کنہا و حواستون رو بیدار کنا پس یہ پیشن ہاتھ براتون دارم استپیق دیدن کنین خودتون رو تو فرہنگش گرک کنین و جہائی پنہانش رو کشف کنین اجازہو بدین جزابیچ شما رو مجذوب کن و وقتی اونجا رفتین اس طرف من بہشون سلام برسونین بہشون بگین کا مہربون شون رو فراموش نکردم و اینکا یہ روز برمی گردم تا داستان مون رو ادامہ بدم